حالا فکر کردی که چرا خاورمیانه همیشه تو آشوب و درگیریه؟ چه چیزی باعث میشه که توی این منطقه که یه زمانی مهد تمدن بود امروز اینقدر ناآرام باشه؟ از سیاست‌های جهانی و جنگ‌های پشت پرده تا تاریخ پیچیده و منابع طبیعی غنی، داستان خیلی پیچیده‌تر از این حرف هست. بیا با هم عمیق‌تر به این موضوع نگاه کنیم و توی پایان این ویدیو دیدگاه آگاهانه‌تری نسبت به چالش‌ها و پیروزی‌های خاورمیانه داشته باشیم. زمینه تاریخی. خاورمیانه از همون ابتدای تاریخ یه جورایی صحنه اصلی بازی قدرت بوده. فکر کن یه جایی که اولین تمدن‌ها مثل سومر، بابل، آشور، هخامنشیان، مادها، سلوکیان و خیلی دیگه از حکومت‌ها توش بودن، اولین قانون نوشته شدن و اولین شهرها ساخته شدن. این منطقه نقطه شروع تمدن بشریه، اما همین جایگاه تاریخی خاص باعث شده که همیشه وسط کشمکش‌ها و رقابت‌ها باشه. جوری که اولین خوریزهای گسترده توی قالب جنگ و غارت توی کلان شهرهای همین حکومت‌ها انجام بشه. بیاید یه نگاه بندازیم به نقشه. خاورمیانه مثل یه پل وسط دنیاست. از شرق به غرب، از شمال به جنوب. این موقعیت استراتژیک باعث شدش که مسیرهای تجاری مهم مثل جاده ابریشم از اینجا رد بشه و این منطقه تا کنون بیشترین داد و ستد اقتصادی رو توی خودش قرار داده و فرهنگ‌ها، ادیان و قدرت‌های بزرگ تاریخی از اینجا عبور کنن. بعد از همه این جریانات هم باید به منابع غنی بیشمار و طبیعی و زیرزمینیشون اضافه کنیم. نفت و گاز و کلی معادن ارزشمندی. خب حالا که تا اینجا ویدیو رو دیدید حتما لایک کنید، چون مثل اینکه یوتیوب واقعا به لایکاتون اهمیت میده و باعث میشه که ویدیومو به افراد بیشتری پیشنهاد بشه و ما انگیزمون برای کار بیشتر بشه. پس لایک کردن، کامنت گذاشتن و سابسکرایب کردن شما میتونه کمک بزرگی رو به ما بکنه. پس ممنون که هستید. پس بریم سراغ ادامه. حالا فکر کن که چجوری این ثروت‌ها نگاه همه قدرت‌های دنیا رو به خودش جلب کرده. ولی ماجرا فقط به جغرافیا ختم نمیشه. خاورمیانه محل تقاطع فرهنگ‌ها و ادیانه، از یهودیت و مسیحیت گرفته تا اسلام. همین تنوعشون از یه طرف باعث غنای فرهنگی شده، اما خب از طرف دیگه هم اختلافات فرهنگی و قومی هم همیشه شعله‌های تفرقه و نزاع رو براشون فراهم کرده. حالا اینو بذاریم کنار. بیایید نقشه کشی عجیب و غریب استعمارگرا رو نگاه کنیم. توی قرن 20 و بعد از سقوط امپراتوری عثمانی توی جنگ جهانی اول، اروپایی‌های پیروز مثل انگلیس و فرانسه نشستن و بدون توجه به قومیت و تاریخ مردم، مرزهایی کشیدن که بیشتر شبیه زخم بودن تا راه حل. نتیجه شد که یه سری کشورهایی که توش اقوام و مذاهب مختلف کنار هم دیگه قرار گرفتن، ریشه تمام زخم‌ها و دردا رو توی دل مردم ساکنین منطقه از جمله ما کاشتن. بعد دخالت‌های خارجی هم از اول جنگ جهانی تا جنگ سرد، قدرت‌های بزرگ دنیا خاورمیانه رو به میدون جنگ نیابتی خودشون تبدیل کردن. کودتاها، حکومت‌های دست نشونده و جنگ‌های منطقه‌ای همه اینجا رخ دادن. بعدم که بحث نفت شد دیگه همه چیز پیچیده‌تر شد. برای کنترل طلای سیاه، قدرت‌های بزرگ حاضر بودن که هر کاری بکنن، حتی به قیمت آشفتگی و خونریزی مردم این منطقه. به سرعت به قرن‌های 20 و 21 میرسیم. منطقه‌ای رو می‌بینیم که با پیامدهای تاریخی پرفراز و نشیب خودش دست و پنجه داره نرم می‌کنه. تأسیس اسرائیل تو سال 1948 و جنگایی که با خودش آورد، انقلاب ایران تو سال 1979 و درگیری‌هایی که توی افغانستان و عراق و سوریه و یمن اتفاق افتاد و ظهور گروه‌های نیابتی کنار اونها، بی‌ثباتی‌های خیلی زیادی رو ایجاد کرد. یکی از مهمترین عوامل مدرن این آشفتگی کشف نفت و گاز توی قرن 20 بود. این منابع که به خاورمیانه لقب طلای سیاهو دادن، اول به ظاهر یه نعمت بودن، ولی بعد شد بزرگترین عامل دخالت خارجی. کشورهای بزرگ مثل آمریکا و انگلیس و شوروی سابق یا بعدها هم روسیه برای دسترسی به این منابع دولت‌های محلی رو باید یا دست نشانده می‌کردن یا با دخالت‌های سیاسی و نظامیشون اونا رو کنترل می‌کردن. برای مثال کودتای 1332 توی ایران یا جنگ خلیج فارس نشون دادش که چجوری اقتصاد جهانی سیاست‌های منطقه‌ای رو میتونه تحت تاثیر قرار بده. از طرف دیگه جنگ سرد بین آمریکا و شوروی خاورمیانه رو به میدون جنگ نیابتی تبدیل کرد. کشورهای مثل افغانستان، سوریه و عراق قربانی رقابت این دوتا ابرقدرت شدن. وقتی شوروی از بین رفت، به جای پایان تنش‌ها خلأ قدرت به وجود اومد و گروه‌های تندروی مثل طالبان و القاعده رشد کردند.
بعد از حملات 11 سپتامبر 2001 سیاست‌های غربی به خصوص آمریکا خاورمیانه رو توی مرحله جدیدی از آشفتگی گذاشتن. حمله به عراق، سقوط صدام و بحران‌های ناشی از اون کشورهای مثل عراق و سوریه رو وارد جنگ‌های داخلی کرد. تو همین حین ظهور داعش به عنوان یک قدرت جدید توی منطقه نشون دادش که چجوری بی‌ثباتی سیاسی میتونه به رشد افراط‌گرایی هم کمک بکنه. ولی فقط خارجی‌ها مقصر نیستن. توی خود منطقه هم تنش‌های داخلی نقش خیلی بسیار زیادی دارن. رقابت قدرت‌های منطقه‌ای مثل ایران و عربستان، اختلافات مذهبی بین شیعه و سنی و دیکتاتورهای سیاسی که به جای اصلاحات سرکوب انتخاب کردن، همگی به این آشفتگی دامن زدن. با عامل دیگه‌ای که نباید نادیده گرفت، تاثیر تحولات جهانی مثل تغییرات اقلیمی و بحران آب توی منطقه است. خاورمیانه از کم آبترین مناطق جهانه و همین مسئله هم مهاجرت‌های داخلی و هم جنگ رو سر منابع مقدار تشدید کرد. تو این شرایط مردم عادی بیشتر از همه افراد دیگه آسیب دیدن. انقلابایی مثل بهار عربی یه امید کوتاه مدت برای تغییر بود، ولی خیلی از اونها به نتیجه نرسید و حتی اوضاع رو هم بدتر کرد. حالا خاورمیانه توی یه دور باطل از فساد، بی‌ثباتی و دخالت‌های خارجی گیر افتاده که شکستن این چرخه هم خیلی کار آسونی نیست. حالا این وسط بازنمایی رسانه‌ها هم از ما خیلی عجیبه. وقتی کلاً خاورمیانه ازش حرف میشه، رسانه‌ها معمولاً یه تصویر خیلی کلیشه‌ای و محدودی رو دارن نشون میدن. اکثر اینجوری نشون میدن که خاورمیانه فقط جایی که پر از جنگ، تروریسم و خشونت. انگار کل منطقه هیچ چیز دیگه‌ای برای ارائه کردن نداره. ولی واقعیت خیلی پیچیده‌تره و رسانه‌ها با این اغراق و تحریف و بازنماییشون تاثیر دقیق و کاملی رو ارائه نمیدن از خاورمیانه. یکی از رایج‌ترین کلیشه‌ها اینه که خاورمیانه فقط منطقه پر از تنش مذهبی و جنگ‌های قبیله‌ایه، در حالی که مردم این منطقه مثل هر جای دیگه دنیا زندگی روزمره دارن، کار میکنن، یه سری چیزا رو میسازن و برای آینده خودشون دارن تلاش میکنن. این بخش از داستان معمولاً جایی توی خبرها نداره، چون خشونت و بحران جذاب‌تره و فروشش هم بیشتره براشون. از طرف دیگه هم رسانه‌های غربی گاهی طوری خاورمیانه رو میان جلوه میدن و نشونش میدن انگار مردم اینجا توانایی حل مشکلات خودشون ندارن و همیشه نیازمند دخالت خارجی هستن. این روایت به طور غیر مستقیم سیاست‌های نظامی و اقتصادی قدرت‌های بزرگ رو توجیه میکنه، در حالی که خیلی از مشکلات منطقه نتیجه همین دخالت‌ها. این کلیشه نه تنها دید جهانی رو نسبت به خاورمیانه مقداری تحریف میکنه، بلکه تاثیر عمیقی هم روی هویت مردم این منطقه داره میذاره. نسل‌های جوانی که از این منطقه میان ممکنه احساس کنن که توسط دنیا دارن قضاوت میشن یا هویتشون فقط به بحران و آشوب خورده. یکی دیگه از جنبه‌های بازنمایی رسانه‌ها نادیده گرفتن جنبه‌های فرهنگی و تاریخی و پیشرفت‌های علمی و هنری توی خاورمیانه است. مثلا خیلی کم می‌بینیم که درباره هنرمندا، نویسندا یا دانشمندای معاصر منطقه صحبت کنن، در حالی که اینها بخش بزرگی از واقعیت‌های خاورمیانه‌اند و این خیلی دردناکه. در نهایت همین وظیفه ماه که ما بیایم این کلیشه‌ها رو به چالش بکشیم، هم با آگاهی بخشی، هم با نشون دادن جنبه‌های واقعی‌تر و متنوع‌تر از این منطقه، با حمایت از رسانه‌هایی که دارن دیدگاه متعادل‌تری رو دارن ارائه میدن. خاورمیانه فقط جنگ و بحران نیست. اینجا منطقه است پر از تاریخ، فرهنگ، امید و مردمی که در حال تلاش برای ساختن آینده بهترن. وقتی حرف از خاورمیانه میشه، یه چیزی که معمولاً نادیده داره گرفته میشه، نقش فرهنگ توی کمک به حل بحران‌ها و ساختن پل‌های ارتباطی بین مردم و کشورها. فرهنگ میتونه به عنوان یه نیروی نرم فراتر از مرزها عمل کنه و زمینه‌ای رو برای گفتگو برای صلح فراهم کنه. یکی از مهمترین کمک‌های فرهنگی میتونه حفظ و به اشتراک گذاشتن میراث تاریخی و هنری خاورمیانه باشه. توی این منطقه گنجینه‌هایی رو دارن نشون میدن که چطور تمدن‌های گذشته اینجا جهان رو شکل دادن. وقتی این میراث با دنیا به اشتراک گذاشته بشه، مردم از فرهنگ‌های مختلف میتونن درک بهتری از خاورمیانه داشته باشن، فراتر از کلیشه‌های جنگ و آشوب. به طور کلی خاورمیانه این روزا به جایی تبدیل شده که همه با خودمون میگیم چرا اینقدر خاورمیانه حالش بده و راه حل درست شدن این اوضاع چیه. هر روز داریم در شرایطی زندگی میکنیم که اخبار و اطلاعات مختلفی از وضعیت نابسامان و آشفته بازار خاورمیانه داره بهمون میرسه و امیدوارم که یه روزی برسه که تمام انسان‌ها در کنار هم در صلح و آرامش زندگی بکنن. امیدوارم که روزی آرامش به منطقه‌ای که ما داریم توی زندگی میکنیم
به کشورهای اطرافمون برگرده و همه در صلح و آرامش باشن. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. براتون لینک این ویدیوهای دیگه ای رو میذارم که اگر خواستید به بقیه پلیلیست چنلم سر بزنید و اونا رو اگر دوست داشتید نگاه بکنید. برای حمایت کردن از ما هم حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره و زنگوله بغل سابسکرایب هم بزنید که اگر ما ویدیو جدیدی گذاشتیم ازش باخبر بشید. مرسی که هستید. خدا نگهدار.